سلام بچه، من میسا هستم و خوش اومدیم به انگلیسی در 5 دقیقه. Hello guys, it's Misa and welcome back to 5 minute English. لطفاً دکمه قرمز سابسکرایب زنگوله یادتون نره. آقا would prefer, would rather, had better. این سه تا عبارت چرا انقدر برای بچه‌ها گیج کنندن و چرا انقدر قالباش سخت یادگیریش؟ ولی اصلا سخت نیست. It's easy peasy lemon squeezy and I promise you that by the end of this video you will have learned everything about it. تا آخر این ویدیو تمامش رو یاد خواهیم گرفت. پس اصلا نگران نباشین، فقط فوکس باشین، concentrated باشین و حواستون به ویدیو باشه. خب would prefer, would rather, had better. معنیاش هم تو جمله بهتون میگم. would prefer، بریم ببینیم معنیش تو جمله یعنی چی. همیشه بهتون میگم تنها سعی کنین معنی رو نبینین، تو جمله ببینین. I'd prefer to go there myself. I'd prefer to go there myself. نکته اول این که would contraction شده بچه ها، فقط دیش مونده، یعنی I would prefer شده I'd prefer. I'd همون I بوده. I'd prefer to go there myself. ترجیح میدم که خودم برم اونجا. پس would prefer means ترجیح دادن. نکته دوم، الان would prefer بعدش یک فعل اومده. فعل من که بعد از would prefer اومده چجوری اومده؟ به صورت infinitive form یا to plus verb اومده. پس بعد از would prefer به معنی ترجیح دادن ما to داریم و بعد verb دارم، یعنی حالت infinitive دارم. I'd prefer to go there myself. ترجیح میدم که خودم برم اونجا. مثال دوم، we'd prefer to live in a smaller house. ما ترجیح میدیم که توی یک خونه کوچیک‌تر زندگی کنیم. پس to live ترجیح میدیم که زندگی کنیم در خونه کوچیک‌تر. دوباره قالب فعلی که بعد از would prefer اومده infinitive، یعنی to plus verb. Number 3. What would you prefer to eat? ترجیح میدین چی بخورین؟ What would you prefer to eat? ترجیح میدین چی بخورین؟ مثلا مهمون اومده خونتون، یهو ناگهانی غذا درست نکردین، بعد مثلا ازش میپرسین What would you prefer to eat? ترجیح میدی چی بخوری؟ To eat. پس to eat. پس would prefer به معنی ترجیح دادنه when we want to talk about our preferences, and after it we use to plus verb و بعد از اون to به علاوه یک فعل استفاده میکنم. prefer to eat, would prefer to live, I'd prefer to go. این از این حل شد. Number 2. would rather. I'd rather live alone than have a mad boyfriend like you. I'd rather live alone than have a mad boyfriend like you. ترجیح میدم، پس اینم یعنی ترجیح دادن. ترجیح میدم که تنها زندگی کنم تا اینکه یک دوست پسر دیوونه مثل تو داشته باشم. پس بچه‌ها would rather دقیقاً به معنی would prefer و مثل همون would رو دارم کنی اینجوری نشون دادم، با تفاوت این که بعد از would rather فعل من base form میاد، هیچ چیزی بهش اضافه نمی کنم. پس base form فعلمو دارم، فعل خالی live, go, swim, eat, whatever. I'd rather live، اینجا تو داشت اینجا نداره. I'd rather live alone than have a mad boyfriend like you. ترجیح میدم که تنها زندگی کنم تا اینکه یه دوست پسر دیوونه مثل تو داشته باشم. بچه‌ها دقت کنین، ما would rather رو میتونیم توی چند فرم تو جمله بیاریم. منظورم از فرم اینه که الان اینجا من گفتم I'd rather یه چیزی than یه چیز دیگه. پس اگر من I'd rather رو با than بیارم یعنی یه چیزی رو به یه چیز دیگه ترجیح میدم. فقط دقت کنین بچه‌ها، دقت کنین. would rather گفتم بعدش base form میاد و اینجا چون than دارم به همین علت فعلی که دوباره بعد از than استفاده شده base فرمه، هیچ چیزی نه بهش اضافه شده نه کاری باش کردن. than have، من خیلی ها دیدم اشتباه میگن than to have، این غلطه. فعل حتی دوباره اینجا هم ساده میاد. پس اینجا base form، اینجا base form. I'd rather live alone than have
a mad boyfriend like you not than to have غلطه than have به همون علتی که اینجا گفتم. She'd rather take a bus to work. اون ترجیح میده که یک اتوبوس به محل کارش بگیره. دیگه هیچ نیومده. ترجیح میده که اتوبوس بگیره. تمام شد و رفت. She'd rather take a bus to work. She'd rather take. میبینی فعل بیس فرم اومده. Would you rather have a cake or sandwich? ترجیح میدی که کیک بخوری یا ساندویچ. Would you rather have blah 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 or blah blah blah. یا اینو ترجیح میدی یا اونو. Would you rather have a cake or a sandwich. cake or sandwich. اینم یه فرم دیگه شه. پس یا تنها میاد یا or میذاریم بگیم میخوایم این یا اون، یا میخوایم بگیم که فلان چیزو به فلان چیز ترجیح میده یا میدم. و اما آخری had better. پس تا اینجا would prefer و would rather رو یاد گرفتیم، یه معنی بودن، تفاوت توی فعلی بود که بعدش استفاده میکردیم. had better بچه اصلا با این دوتا زمین تا آسمون فرق میکنه، هیچ ربطی به این نداره معنیش. نگاه کنین. You'd better watch the words you say. You'd better watch the words you say or you'd better watch your mouth. بهتره که حواست به حرف زدنت باشه. You'd better watch the words you say. بهتره حواست به حرف زدنت باشه. پس معنی بهتره که هستش. You'd better had better نکنید دقیقا مثل اینا که contraction میکردم contraction کردم. You'd better watch the words you say. دوباره دقت بکنین که بچه ها بعد از had better هم base form دارم. دقیقا مثل بالا. You'd better watch. I'd better leave now. It's getting late. داره دیر میشه. بهتره که برم. I'd better leave now. آخری. She'd better solve her problems herself if she wants to grow up. بهتره که مشکلاتشو خودش حل کنه اگر میخواد که بزرگ شه. She'd better solve. She'd better solve پس base form of the verb دارم و معنی بهتره که هستش. خب اینم از 3 تا از گیج کننده ترین عبارت های زبان انگلیسی که امروز با هم کار کردیم و مطمئنم اگر چند بار ویدیو رو ببینین و مثالای خودتون رو بزنین مشکلاتتون کاملا رفع میشه. پس اگر که دوست دارین ویدیو رو یک بار دیگه ببینین و بعدش با هر کدوم از اینها 3 تا، یعنی این یه مثال، این یه مثال، این یه مثال، 3 تا مثال این پایین برای ما بنویسین که بتونیم از جملاتتون استفاده بکنیم. Till another 5-minute English, take care, see you soon and bye bye.